بیاییم با هم نان همبرگر درست کنیم. ما اینجا 500 گرم آرد نان داریم، یه آرد قویه با پروتئین بالا. 10 گرم مخمر داریم، 10 گرم نمک، 20 گرم شکر، 10 گرم شیر خشک، 20 گرم کره، 20 گرم روغن و 250 گرم آب. شیر خشک رو مخلوط میکنیم. اگه شیر خشک نداریم میتونید از شیر استفاده کنید. مخمر و شکر و نمک. بعد از اینکه کامل مخلوط کردیم آب اضافه میکنیم. به یک باره آب اضافه نکنید. آب کم کم اضافه کنید. یه مقدار نگه دارید تا خمیر جمع بشه. وقتی به این بافته بین خشک و تری رسید ما روغن اضافه میکنیم. اگر نیاز به آب داشت ما بقیه آب اضافه میکنیم. یهو خمیر شل نشه. بعد از 2-3 دقیقه که خمیر زده شد کره ها رو دونه دونه اضافه میکنیم و سرعت دستگاه رو بالا میبریم. بعد از اینکه خمیر خوب ورز دادیم خمیر رو روی سطح چرب شده کار قرار میدیم. چانه میگیریم و یه قسمت کوچیکی ازش رو جدا میکنم. ما تو این نان نیاز به تست پنجره خیلی عالی داریم. بعد از اینکه خمیر رو چانه کردیم در دمای محیط بهش استراحت بدید تا خمیرتون حجم پیدا کنه و دوباره بشه. بعد از اینکه تخمیر خمیر کامل شد پف خمیر رو میگیریم و به قطعات 100 گرمی تقسیمش میکنیم. بعد از اینکه تقسیم کردیم خمیرا رو دوباره چانه میگیریم و یه سطح صافی ازش به دست بیاریم. بعد از اینکه چانه کردیم خمیرا رو صاف میکنیم، دوباره چانه میکنیم
اولش به این صورت میبندیم. سطح صافی ازش ایجاد میشه. پشتش رو میدوزیم. از قسمت پشت داخل شیر میزنیم و بعد داخل کنجد می‌قطعیم. بعد از اینکه داخل سینه گذاشتیم، سطح روش رو فشار میدیم کاملا گرد بشه. وقتی نونای همبرگرمون کاملا حجم گرفت، یه مقدار کم اسپری آب روش میزنیم و بعد داخل فر قرار میدیم. دما 200 درجه.